عنوان این ویدیو هست نیت گذاری روی آب. با کمک هم میخوایم یک لیوان آب رو نیت گذاری کنیم، یعنی یک نیت خاص رو به آب القا کنیم. آیا این امکان پذیره؟ بله عزیزان، اونقدر امکان پذیره که من مطمئنم همه شما علتش رو میدونید. آزمایشاتی که ماسارو ایموتو محقق ژاپنی انجام داد روی آب، روی کریستال های یخ، نشون داد که آب نسبت به احساسات ما واکنش نشون میده. نشون داد که آب احساسات رو ذخیره میکنه. آب حافظه داره. شما به راحتی میتونید توی گوگل سرچ کنید و بیارید مثلا عنوان کنید عکس های ایموتو یا عکس از کریستال های آب. خیلی راحت انواع و اقسام عکسایی رو که ایموتو عکس برداری کرد از کریستال های آب و یخ توی گوگل براتون پیدا میشه و میتونید اونها رو بررسی کنید. منتها من روی این حساب میذارم که همه شما این اطلاعات رو دارید. یک جنبه کاملا علمی داره، اصلا خرافات نیست. هرچند در دیرباز از لحاظ تجربی گذشتگان ما هم میدونستن که آب حافظه داره. روی آب دعا میخوندن، دعا مینوشتن و اون رو میدادن به کسی که این آب رو بنوشه تا اثر اون نیت به خورد و درون اون شخص بره. حالا در این ویدیو میخوایم آب رو نیت گذاری کنیم. اگر مایلید بدونید چجوری، لطفاً تا پایان ویدیو با من همراه باشید. ترجیحاً در حالت مدیتیشن بنشینید. بذارید افکارتون آروم باشه. عزیزان، قرار احساساتتون رو به آب انتقال بدید. پس خودتون باید آروم باشید و احساسات پاکی داشته باشید. آب به راحتی هر نوع احساساتی رو به خودش میگیره، حتی انرژیای منفی رو. و اگر میتونید یک فرکانس 528 هرتز یا 432 هرتز یا فرکانس طبیعت هم پخش کنید. از ذهنتون آروم در حالت مدیتیشن قرار میگیرید و شروع میکنید به کار. هرچند که باید از آب پاکیزه استفاده کنیم، ترجیحاً آب معدنی یا آب تصفیه، ولی خود آب به هر حال نیاز به پاکسازی داره. ما میخوایم آب رو خالص کنیم و بعد یک نیت رو بهش انتقال بدیم. پس عزیزان، قبل از اینکه بخواید کاری کنید، آب رو پالایش کنید. از لحاظ انرژیکی باید پاکش کنید. انرژیای سنگین و انرژیای منفی داخلش رو باید پاک کنید. 3 روش وجود داره برای این کار. اولیش استفاده از بازدمه. بازدم شامل هواست و هوا هم عنصر چاکرای قلبه و مملو از پرانا. هوا هم حافظه داره. هوا هم میتونه احساسات شما رو با خودش حمل کنه. پس عزیزان، در یک حالت مدیتیشن که نشستید، خیلی راحت عمیقا نیت کنید که میخوای آب رو از انرژیای منفی و سنگین پاک کنید. خوب این رو حس کنید، در قلبتون حس کنید. هنگامی که این احساس رو در خودتون حس کردید، مطمئن شدید که میخواید آب رو پالایش کنید، فهمیدید که میخواید چیکار کنید، چند بار روی آب بدمید. به همین سادگی بازدم شما اون احساسات شما رو که ناشی از پاک شدن آبه با خودش حمل میکنه. روی آب بدمید و بذارید انرژی‌های سنگین و انرژی‌های منفی از آب پاک بشه. روش دیگه‌ای برای پاکسازی آب استفاده از انرژی دسته. خیلی راحت لیوان آب رو که گذاشتید جلوتون، دست راستتون رو میگیرید روی لیوان آب. البته همون احساس رو باید داشته باشید. حستون پاک باید باشه. دست راستتون رو میگیرید روی لیوان آب و چند دور میچرخونید در جهت مخالف عقربه‌های ساعت و نیت میکنید که این آب
از انرژی‌های منفی و سنگین پاک بشه. این هم روش دوم. و روش سوم استفاده از مانترای اوم هست. چند بار مانترای اوم رو روی آب با کلام بخوانید. میتونید از ویدیوهای یوتیوب استفاده کنید. توی یوتیوب سرچ کنید مانترای اوم، جایی که خود هندوها با زبان سانسکریت صحیح اون رو ادا کردن. به هر حال مانترای اوم رو روی آب که بخونید، ادا کنید، آب پاکیزه میشه. مانترای اوم بسیار پرقدرته. میرسیم به نیت گذاری اصلی. حالا میخوان در حالتی که در حالت مدیتیشن قرار گرفتیم، لیوان آب شیشه‌ای پر آب روبرونه، آب هم پاکیزه شده. حالا میخوایم نیت خودمون رو به آب القا کنیم. باز هم 3 روش وجود داره. البته روش های بیشتری وجود داره، منتها این 3 روش هم ساده ترن هم کاراترن. اولین روش استفاده از ذهن هست. امواج ذهنیتون باید به آب انتقال پیدا کنه. عزیزان، من قبلا در ویدیوهای ذهن کره براتون شرح دادم که امواج ذهنی در ذهن کره قابل انتقال هست. الان هم شما روبروی آب نشستید، در حالت مدیتیشن نیت میکنید. نیت چیه؟ بستگی داره به نیت خودتون. مثلا میخواید این آب رو بدید عزیزی بنوشه و احساس عشق و آرامش کنه. پس نیت باید ایجاد عشق و آرامش باشه. نه یه وقتی میخواید مثلا برای شفا استفاده کنید، باید نیت کنید که من این آب رو مینوشم به نیت شفای کبدم، کلیم. عمیقا باید حسش کنید عزیزان. دنبال لغات آنچنانی نباشید. خیلی راحت نیت کنید که من میخوام این آب کبدم رو شفا بده. مینوشمش تا ذره ذره این آب به سلول های کبدم منتقل بشه و بیماری من رو شفا بده. این رو باید حس کنید. این رو از لحاظ ذهنی باید انتقال بدید، یا ذهن یا مشاهده. اینجا کلامی در کار نیست. اینهایی که گفتم تمام ذهنی باید ادا بشه. پس در حالت ذهنی نیت میکنید و این نیت رو با ذهنتون به خصوص با حالت مشاهده انتقال میدید به لیوان پر از آب. یا اینکه از کلام استفاده میکنید. خیلی راحت همین هایی رو که بهتون گفتم با کلام، با صدای بلند به اون لیوان آب القا کنید. عزیزان، خیلی مهمه که احساسات خودتون رو بروز بدید. کلام خالی فایده‌ای نداره. آب حافظه احساسی داره، نه حافظه کلامی، نه حافظه‌ای مثل مغز ما. حافظه احساسی داره. این رو ماسارو ایموتو با عکس برداریاش نشون داده که هنگامی که احساسات مختلف رو به یک لیوان آب القا میکنه، کریستالای اون آب حالتهای مختلف میگیرن. یعنی شدید این حالت رو داره. این حافظه بسیار شدیده در آب. آب حالت احساسی داره، به خاطر همین شما نیتتون رو با احساس باید بروز بدید. پس یک روش شد با استفاده از ذهن و مشاهده، روش دوم شد با استفاده از کلام و روش سوم شد با استفاده از انرژی دست که بسیار قویه. من حدود 10-15 سال پیش بسیار زیاد از این روش استفاده می کردم. خیلی راحت دستم رو قرار می دادم روی یک لیوان آب و نیتم رو انتقال می دادم به اون آب و عملا طعم و مزه آب عوض می شد. این رو باید تست کنید. بدن ما حامل انرژی هست، حامل پرانا هست. نیت که می کنید به خصوص این که حدود 70%
حجم بدن ما از آب تشکیل شده. پس اگر نیتی کنید تمام این 70% وجود شما این نیت رو در خودشون میگیرن، به پرانا میدن، به انرژی حیاتی میدن و میتونه از دستتون منتقل بشه. پس دستتون رو میگیرید روی لیوان آب و نیت شفا مثلا میدید به این آب، یا نه نیت اقتدار میدید. نیت میکنید که هنگامی که این آب رو بنوشید اقتدار در وجود شما افزایش پیدا میکنه. نیتتون باید بسیار واضح باشه و هر دفعه فقط یک نیت داشته باشید. آب حافظه داره، منتها نمیتونید با حافظه های مختلف گیجش کنید. باید یک نیت خالص بهش بدید، یک نیت، مثلا شفای کلیه، به همین سادگی. نیت شفا بدید با آب، نیت اقتدار بدید، نیت قدرت بدید، عشق و صمیمیت بدید، حتی نیت توجه بیشتر به ثروت. فرقی نمیکنه چه نیتی باشه، فقط یک نیت بسیار واضح باشه و اون رو هم باید احساس کنید و این احساستون رو به آب بدید. بعد از مرحله نیت گذاری خیلی راحت باید دستتون رو بذارید روی قلبتون یا حالت گاشو بگیرید، به این حالت که کف دستاتون رو به هم بچسبونید و روبروی قلبتون نگه دارید و رو به آب، از آب سپاسگزاری کنید. تشکر کنید از آب که داره یک خدمت بسیار ارزشمند به شما ارائه میکنه. از آب سپاسگزاری کنید و بعد بذارید در حالت تثبیت بمونه. در مرحله تثبیت حدود 5 دقیقه 10 دقیقه آب رو بذارید در معرض نور خورشید یا مهتاب. این حالت تثبیته که آب جریان‌های مختلف ذهنی شما رو که به خودش گرفته تصفیه کنه، فقط اون نیت خالص شما رو در خودش نگه داره. بعد از مرحله تثبیت میتونید این آب رو یا خودتون بنوشید یا بدید عزیزی که برای اون نیت کرد. نیت گذاری آب به همین سادگی بود که براتون شرح دادم. استفاده کنید و لذتش رو ببرید. از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودید سپاسگزارم. تا دیداری دیگر، بدرود.